ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. برای شنوندگان روشن است که در گفتار پیشین پیران از پی کیخسرو آمد، زیرا بیم آن داشت که اگر کیخسرو با گیو به ایران شوند افراسیاب را داغها بر دل خواهد بود. پیران ساحل رود گلزریون رسید که در کنار آن کیخسرو و گیو خفته بودند و فرنگیس در دیدگاه نشسته. فرنگیس چون درفش سپهدار توران را دید، گیو را بیدار و آگاه کرد. گیو کیخسرو را اطمینان داد که 78 برادر دارد و با پیران جنگ خواهد کرد. اگر پیروز شود همه از فر کیخسرو است و میان گیو و پیران جنگ شدیدی در گرفت. گیو از فتراک کمند بگشاد و سر پیران را به بند گرفت. پیاده به لب جویبارش بود، بر خاک افکند و دستش ببست. بعد باز یک نوبت جنگ با ترکان، گیو پیران را نزد کیخسرو آورد. پیران کیخسرو را تولا و تضرع میکرد که او را از چنگ این اژدها رها سازد. فرنگیس این حال را دیده از دیده آب میریخت و از گیو زینهار میخواست که پیران را ترحم بیاورد، زیرا او کیخسرو مادرش را از خون رهانده است. اما گیو میگفت که ای سری بانوان، من سوگند خوردم که از خون پیران زمین را ارغوانی بکنم. کیخسرو گیو را میگفت که به خنجر گوش پیران را سوراخ کند، چون قطره خون به زمین بچکد سوگند شکسته شود. گیو چنان کرد. پس پیران از کیخسرو اسبی خواست تا به سپاه برسد. اسبش دادند، دو دستش ببستند، فرمودند تا بر اسب نشست و برفت. افراسیاب همین که از حال پیران و لشکرش آگاه شد، جهان بر چشمش تیره گردید. در حال سپاه آراست و 2 منزل آمد تا آوردگاه گلباد با سپاهش. چون همه لشکر را پراکنده دید، پرسید که آیا چی بگذشت تا چنان سپاهیگران به چنین حال گران افتادند. سپهرم پاسخ داد که یک گیو گودرز بود و بس. تا سپهرم چنین گفت، سپاهی از دور پدید آمد. پیشرو آن پیران با سر و روی و یال پرخون، 2 دست بسته پس پشت. شاه صورت حال پرسید. پیران همه را باز گفت و هم از سوگند گیو که دست بسته او را
به جز گلشهر کسی نگشاید حکایت کرد. افراسیاب سخت خشم گرفت، پیران را از نزدش براند و بانگ زد که اگر گیو ابر غرنده یا تیز باد است به خاک یکسان میکند، به چشم فرنگیس جهان را تیره میسازد. و همکنون دوام داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کهدامنی، بازار صابر، ساربان، کمینه و گلنسا زمانی. گفتگوی گیو با باژبان. به سوی ختن رفت پیران نژند، وزین سو همی تاخت شاه بلند. خود و سرکشان سوی جیحون کشید، همی دامن از خشم در خون کشید. به هومان بفرمود کاندر شتاب، عنان را بکش تا لب رود آب. که چون گیو و خسرو ز جیحون گذشت، همه رنج ما باد گردد به دشت. نشان آمد از گفته راستان، که دانا بگفت از گه باستان. که از تخمه تور و از کیقباد، یکی شاه سر برزند با نژاد. که توران زمین را کند خارسان، نماند بر این بوم و بر شارسان. دل او به ایران گراید به مهر، و توران نماید پر از کینه چهر. رسیدند پس گیو و خسرو به آب، همی بودشان بر گذشتن شتاب. گرفتند پیکار با باژها، که کشتی کدام است بر باژگاه. نوند کجا بادبانش نوست، نشستی که زیبای کیخسرو است. چنین گفت پس گیو را باژها، که آب روان را چه چاکر چه شاه. همی گر گذر بایدت زآب رود، فرستاد باید به کشتی درود. بدو گفت گیو آنچه خواهی بخواه، گذر ده که تنگ اندر آمد سپاه. چو بشنید از او باژبان گفتگوی، سوی گیو کرد آنگهی تیز روی. نخواهم ز تو گفت باژندگی، از این چار چیزت بخواهم یکی. زری خواهم از تو گر اسپ سیاه، پرستار یا ریدک همچو ما. بدو گفت گیو ای گسسته خرد، سخن زین نشان خود کی اندر خورد. اگر با شهنشاه شهری بودی، تو را زین جهان نیز بهری بودی. که باشی که شه را کنی خواستار، چنین بادپای تو ای خاکسار. دگر مادر شاه خواهی همه، به باژ افسر ما خواهی همه. سه دیگر چو شبرنگ بهزاد را، که دریابد او روز تک باد را. چهارم که جستی به خیره زره، زره باید از هر کسی با گره. نگردد چنین آهن از آب تر، نه آتش برو بر بود کارگر. نه نیزه نه شمشیر هندی نه تیر، همه باژ خواهی بر این آبگیر. کنون آب ما را و کشتی تو را، بدین مایه راه درشتی تو را.
گذشتن کیخسرو از جیهون. به شه گفت گیو ار تو کیخسروی نبینی از این آب جز نیکویی. فریدون که بگذشت از اروند رود همی داد تخت مهی را درود. جهان سراسر شد او را رهی که با روشنی بود و با فرهی. چی اندیشه ار شاه ایران تویی پناهی دلیران و شیران تویی. و بعد آب را کی بود بر تو را که با فر و برزی و زیبایی گاه. اگر من شوم غرقه گر مادرت گرانی نباید که گیرد سرت. بهانه تو بودی مرا در جهان که بیکار بود تخت شاهنشهان. مرا نیز مادر ز بهر تو زاد از این باره بر دل مکن هیچ یاد. که من بیگمانم که افراسیاب بیاید دمان طالب رود آب. مرا برکشد زنده بردار خار فرنگیس را با تو ای شهریار. به آب افگند ماهیان تان خورند و یا زیر نه اندرون بسپرند. بدو گفت که خسرو این است بس پناهم به یزدانی فریاد رس. فرود آمد از باره راه جوی بینالید و بر خاک بنهاد روی. همه گفت پشت و پناهم تویی نماینده داد و راهم تویی. درشتی و نرمی مرا فر توست روانی خیرت سایه پر توست. بگفتین و بر پشت شبرنگ شد و چهره بسانی شباهنگ شد. برا بندر افکند خسرو سیاه چو کشتی همی راند تا باشگاه. پسی او فرنگیس و گیری دلیر برون شد ز جیهون و از آبگیر. بران سو گذشتند هر سه درست جهانجوی خسرو سر و تن بشست. بران داستان بر نیایش گرفت جهان آفرین را ستایش گرفت. چو از رود کردند هر سه گذر نگهبان کشتی شد آسیمه سر. و یاران چنین گفت کینت شگفت که از این برتر اندازه نتوان گرفت. بهاران و جیهون و آبی روان سه اسب و سه جوشن سه برگستوان. بر این ژرف دریا چنین بگذرد خردمندش از مردمان نشمرد. پشیمان شد از خام گفتار خویش تبه دید از آن کار بازار خویش. بیاراست کشتی به چیزی که داشت ز باد هوا بادبان برفراشت. به پوزیش بیامد بری شهریار چو آمد به نزدیکی رودبار. همه هدیه ها پیش شاه آورید کمان و کمند و کلاه آورید. بدو گفت گیو ای سگی کم خرد تو گفتی که این آب مردم برد. چونین مایور با گوهر شهریار همه از تو کشتی کند خواستار. ندادی کنون هدیه تو مباد رسد روزی کین روز تاید بیاد. چنان خار برگشت از او رودبان که جان را همه گفت پدرود ما. چو آمد به نزدیکی باشگاه همانگه بیامد ز توران سپاه.
چون نزدیک رود آمد افراسیاب، ندید هیچ کشتی نه مردم برآب. یکی بانگ زد تند بر باش خواه، که چون یافتان دید بر آب راه. چنین داد پاسخ که ای شهریار، پدر باشبان بود و من باشدار. ندیدم نه هرگز شنیدم چنین، که کردی کسی آبی دریا زمین. بهاران و این آبی با موج تیز، چو اندر شوی نیست راهی گریز. چنان برگذشتند هر سه سوار، که گفتی هوا داشتشان در کنار. و یا خود زیبادی وزان زادند، و مردم ز یزدان فرستادند. چو بشنید از این سان رخش گشت زرد، برآورد از دل یکی باد سرد. از آن پس بفرمود افراسیاب، که بیشتاب و کشتی در افگن در آب. ببین تا کجا یابی آن رفتگان، شدستند یا مانده از خفتگان. بدان تا بیابیمشان زود باش، بیاور تو کشتی و پدرود باش. بدو گفت هومان که ای شهریار، براندیش و آتش مکن در کنار. تو با این سواران به ایران شوی، همی در دم و چنگ شیران شوی. چو گودرز و چون رستمی پیلتن، چو توس و چو گرگین لشکر شکن. همانا که از گاه سیر آمدی، که ایدر به چنگالی شیر آمدی. از این رود تا چین و ماچین تو راست، خور و ماه و کیوان و پروین تو راست. تو توران نگه دار و تختی بلند، از ایران کنون نیست بیمی گزند. پر از خون دل از رود گشتند باز، چو با گیو کیخسرو آمد بزم، جهان از او شاد و چند دیژم. نوند به هر سو برافگند گیو، یکی نامه بنویست از شاه نیو. که آمد ز توران سپهدار شاد، سری تخمه نامور کیقباد. سرافراز کیخسروی نیک بخت، که شد آب جیحون به زیرش چو تخت. فرستاده چست و گرد و سوار، خردمند و بینادل و هوشیار. گزین کرد از آن نامداران زم، بگفت آنچه پیش آمد از بیش و کم. بدو گفت از ایدر برو بسفهان، بر آن مرز شاهان و جای مهان. بگو درز گو ای جهان پهلوان، بخفتی و بیدار بودت روان. بگویش که کیخسرو آمد بزم، که باد نجست از بری او دیژم. یکی نامه نزدیک کاووس شاه، فرستاده برجست و بگریفت راه.
هیونان کفک افغنی باد پای، بجستند برسان آتش ز جای. فرستاده گیو روشن روان، نخستین بیامد بری پهلوان. پیامش همه گفت و نامه بداد، جهان پهلوان نامه بر سر نهاد. ز بحر سیاوش دو دیده پرآب، همه کرد نفرین بر افراسیاب. فرستاده شد نزد کاووس کی، ز یال هیونان بپالود خی. چو آمد به درگاه کاووس شاه، ز شادی خروش آمد از بارگاه. سپهبد فرستاده را پیش خواند، بران نامه گوهر فشاند. جهان به شادی بیاراستند، به هر جای رامشگران خواستند. وزین آگهی شد سوی نیمروز، به فیروزی گیو گیتی فروز. ببخشید رستم به درویش زر، که نامد گزنده بران شیر نر. وزان پس گسی کرد بانو گشست، ابا خواسته همچو آذر گشست. 1200 نامور مهتران، ابا تخت با تاجهای گران. پرستنده 300 غلامان دو شست، همان هر یک جام زرین به دست. برون رفت بانو ز پیش پدر، بری گیو شد همچو مرغی بپر. فرستاد گیوش سوی اصفهان، پراگنده نامش بگردی جهان. خبر شد به گیتی که فرزند شاه، جهانجوی کیخسرو آمد ز راه. وزان روی دیگر مهان جهان، برفتند یکسر سوی اصفهان. بیاراست گودرز کاخی بلند، همه دیبه خسروانی فگند. به زر و به گوهر بیاراست گاه، چنان چون بباید سزاوار شاه. یکی یاره و طوق با گوشوار، یکی تاج پرگوهری شاهوار. سراسر همه شهر آذین ببست، بیاراست میدان خود برنشست. مهان سرافراز برخاستند، پذیرش شدن را بیاراستند. برفتند 70 فرسنگ پیش، پذیرش شدندش به آیین خویش. چو آمد به دیدار با شاه گیو، پیاده شدند آن سواران نیو. چو چشمی سپهبد برآمد به شاه، همان گیو را دید با او براه. فرو ریخت از دیدگان آب زرد، ز دردی سیاوش بسی یاد کرد. فرود آمد از بارگی پهلوان، گرفتش به بر شهریاری جوان. ستودش فراوان و کرد آفرین، چنین گفت که شهریاری زمین. تو بیدار دل باش و بیدار بخت، به جای تو کشور نخواهم نه تخت. ز تو چشم بدخواه تو دور باد، روانی سیاوش پر از نور باد. جهاندار یزدان گوای من است، که دیدار تو جان فزای من است. سیاوش را زنده گردیدمی، بر این گونه از دل نخندیدمی. ببوسید چشم و سری گیو و گفت، که بیرون کشیدی سپهر از نهفت.
گزارنده خواب و جنگی تویی، گهی چاره مردی درنگی تویی. بزرگان ایران همه پیش اوی، یکایک نهادند بر خاک روی. وزان جایگه شاد گشتند باز، فروزنده شد بخت گردن فراز. سوی خانه پهلوان آمدند، همه شاد و روشن روان آمدند. ببودند یک هفته با می به دست، بیاراسته بزمگاهی نشست. به هشتم سوی شهر کاووس شاه، همه شاد دل برگرفتند راه. رسیدن کیخسرو نزد کاووس. چو کیخسرو آمد بری شهریار، جهان گشت پربوی و رنگ و نگار. با آذین جهانی شد آراسته، در و بام و دیوار پرخواسته. نشسته به هر جای رامشگران، گلاب و می و مشک با زعفران. همه یالی اسپان پر از مشک و می، شکر با درم ریخته زیر پی. چو کاووس کی روی خسرو بدید، سرش کش ز مژگان و رخ برچکید. فرود آمد از تخت و شد پیش اوی، بمالید بر روی او چشم و روی. جوانی جهانجوی بردش نماز، گرازان سوی تخت رفتند باز. فراوان ز ترکان بپرسید شاه، هم از تختی سالاری توران سپاه. چنین داد پاسخ که آن کم خرد، و بعد روی گیتی همی بسپرد. سپهبد چه پرسد از آن شوم بخت، که نه کام بادش نه تاج و نه تخت. پدر را بدان زار و خواری بکشت، زدان مادرم را به زخمی درشت. که تا من شوم کشته اندر شکم، که او را رهایی مبادا ز غم. چو گشتم من از پاک مادر جدا، و کو هم فرستاد آن ناسزا. میانی بز و گاومیش و ستور، شمردم شب و روز گردنده خور. سرانجام پیران بیامد به کوه، مرا برد نزدیک آن کین پژوه. بپرسیدم از کار و کردار اوی، بپیچیدم از خشم و آزار اوی. ز هر جای پرسید و هر چیز گفت، خرد با هنر کردم اندر نهفت. ز سر گر بپرسید گفتم ز پای، ز خور در بپرسید گفتم ز جای. ببردش ورا هوش و دانش خدای، مرا بی خرد یافت آن تیره رای. چو بی مایه دریافت مغز سرم، به نفرین فرستاد زی مادرم.
اگر ویژه ابری بود رود بار، کشنده پدر چون بود دوستدار. بدو گفت کاووس کی سرفراز، جهان را به تاج تو آمد نیاز. که هستی به گوهر ز تخم مهان، سزاوار و دانا چو شاهنشهان. دیگر گفت خسرو به کاووس شاه، که ای شهریار جهان دیدگاه. ز گیور بگویم به خسرو خبر، هر آنچ از وی آمد همه سر به سر. عجب ماند و نیست جای شگیفت، کز آن برتر اندازه نتوان گرفت. که وی چند سختی ببرد و نمود، به توران مرا جست و رزم آزمود. اگر نیز رنجی نبردی چنین، کی با من بیامد به توران زمین. سرافراز دو پهلوان با سپاه، پسی ما بیامد چو آتش براه. من آن دیدم از گیو کز پیلی مست، نبیند به هندوستان بت پرست. گمانی نبردم که هرگز نهنگ، ز دریا برآید بدان سان به جنگ. چنان لشکری گشن و دو پهلوان، هزیمت گرفتند پیر و جوان. وز آن پس که پیران بیامد دلیر، میان بسته و باد پای وزیر. به یالش بینداخت پیچان کمند، سری پهلوان اندر آمد به بند. به خواهشگری رفتم ای شهریار، وگرنه بکندی سرش را بزار. بدان کو ز دردی پدر خسته بود، ز بد گفتن من زبان بسته بود. مرا او رهانید و مادر به هم، ز چنگال آشفته شیری دژم. وگرنه مرا هم بسان پدر، همی خواست از تن جدا کرد سر. چنین تا لبی رود جیحون ز جنگ، نیاسود با گرزه گاورنگ. سرانجام بگذاشت جیحون به خشم، به آب و به خشکی نیفکند چشم. کسی را که چون او بود پهلوان، سزدگر بماند همیشه جوان. چو کاووس گفتار خسرو شنید، رخانش به کردار گل بشکفید. سر گیو بگریفت اندر کنار، ببوسید روی و برش بیشمار. به گودرز بر شه گرفت آفرین، بر آن کشور و بوم و بر همچنین. یکی خلعتش داد کاندر جهان، کسی آن ندید از کیهان و مهان. نبشتند منشور بر پرنیان، خراسان و ری هم قم و اصفهان. ورا داد سالار جمشید فر، دلاور به خورشید بر بود سر. کشیدی ورا گفت بسیار رنج، کنون برخوری رنج دیده ز گنج. همانگاه گودرز و گودرزیان، کشادند بر آفرین ها زبان. نهادند سر یک سره بر زمین، همی خواندندی بر او آفرین. فرنگیش را گلشنی زرنگار، بیاراست با طوق و با گوشوار. در ایوان ها گاهی زرین نهاد، فرازش همه دیبه چین نهاد. بدو گفت کی بانوی بانوان، مبادی ز اندوه هرگز نوان. بر و بوم و پیوند بگذاشتی، فراوان بره رنج برداشتی. کنون شهر ایران سرای تو است، مرا ره نماینده رای تو است. مهی بانوان خواندش آفرین، که بی تو مبادا زمان و زمین.
سرکشی کردن طوس از کیخسرو. یکی کاخ کشواد بود در ستخر، که آزادگان را بدان بود فخر. چو از تخت کاووس برخاستند، به ایوان او رفتن آراستند. همی رفت گودرز با شهریار، چو آمد بدان گلشن زرنگار. بر او رنگ زرینش بنشاندند، به شاهی بر او آفرین خواندند. ببستند گردان ایران کمر، جز از طوس نوذر که پیچید سر. که او بود با کوس و زرین کفش، همو را بدی کاویانی درفش. از آن کار گودرز شد تیز مغز، پیامی بر او فرستاد نغز. به دست جهانجوی گیو دلیر، که چنگ یلان داشت و آهنگ شیر. بدو گفت با طوس نوذر بگوی، که هنگام شادی بهانه مجوی. بزرگان و شیران ایران زمین، همه شاه را خواندند آفرین. چرا سر کشی تو به فرمان دیو، بپیچی سر از راه کیهان خدیو. اگر سر بپیچی ز فرمان شاه، مرا با تو کین خیزد و رزمگاه. فرستاده گیو است و پیغام من، به دستوری نامدار انجمن. بیاید به نزد تو ای پرهنر، مپیچان ز گفتار او هیچ سر. ز پیش پدر گیو بنمود پشت، دلش پر ز گفتارهای درشت. بیامد به طوس سپهبد بگفت، که این رای تو با خرد نیست جفت. چو بشنید پاسخ چنین داد طوس، که برنامه خوب است کردن فسوس. به ایران پس از رستم پیلتن، سرافراز لشکر منم ز انجمن. نبیر منوچهر شاه دلیر، که گیتی به تیغ اندر آورد زیر. به ایران سپهدار جنگی منم، همان شه نژاد و درنگی منم. منم پور نوذر جهان شهریار، ز تخم فریدون منم یادگار. هر آنجا که پرخاش جویم به چنگ، بدرم دل شیر و چرم پلنگ. همی بی من آیین و رای آورید، جهان را به نو کدخدای آورید. نباشم بر این کار هم داستان، ز خسرو مزن پیش من داستان. جهاندار که از تخم افراسیاب، نشانیم بخت اندر آید به خواب. نخواهیم شاه از نژاد پشنگ، فسیله نه نیکو بود با پلنگ. تو این رنج ها را که بردی بر است، که خسرو جوان است و کندآور است. کسی کو بود شهریار زمین، هنر باید و گوهر و فرودین. فریبرز فرزند کاووس شاه، سزاوارتر زو به تخت و کلاه. به هر سو ز دشمن ندارد نژاد، همش فر و زیب است و هم نام و داد. دژم گیو برخاست از پیش اوی،
که خام آمدش دانش و کیش اوی. بدو گفت که ای نامور نیو طوس، نباید که پیچی گه زخم کوس. چو بینی سنانهای گودرزیان، از این سود جستن سرآید زیان. بسی رنج بردیم هر دو به هم، کنون دادی آن را به باد و به دم. تو را گر بدی فر و رای درست، ز البرز شاهی نبایست جست. ز افسر سر تو از آن شد تهی، که نه مغز بودت نه رای بهی. تو نوذر نژادی نه بیگانه ای، پدر تند بود و تو دیوانه ای. کسی را دهد تخت شاهی خدای، که با فر و برز است و با هوش و رای. بگفتش سخنها از این سان درشت، به تندی از آن جای بنمود پشت. بیامد به گودرز کشواد گفت، که رای و خرد نیست با طوس جفت. دو چشمش تو گویی نبیند همی، فریبرز را برگزیند همی. به ایران نباشد چو خسرو سوار، نه بر زین زرین چنو شهریار. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.